یکی بود یکی نبود. یه فرشته کوچولو بود که روزی پا روی زمین گذاشت. اون رو زمین یه دوستی داشت. دوستی که از جون براش عزیزتر بود. اما میدونست یه روز باید تنهاش بذاره و بره. به دوستش گفت باید برم. اما دلم پیش تو میمونه. نگرانتم. نگران روزایی که روی این زمین تاریک و پر از درد بی من سپری میکنی. دوستش با بغض گفت نمیشه منم با خودت ببری؟ فرشته کوچولو لبخند زد و گفت وقتی زمانش برسه تو هم میای. اما حالا باید سفرت رو ادامه بدی. من تو رو به بابای فرشته ها میسپارم و ازش میخوام همیشه مراقبت باشه. فقط یادت باشه هر جا باشی بوی من و حس من با توست. همدیگر رو محکم بغل کردن. دوستش که خبر نداشت این آخرین دیدارشونه لبخند زد و گفت من مطمئنم که تو هیچ وقت نمیری. سالها گذشت. دوست فرشته تنها موند. اما هنوز بوی فرشته رو حس میکنه. انگار هنوز کنارش نفس میکشه. و بابای فرشته ها آروم و بی صدا کنارش مونده تا روزی که دوباره دیدار این دو دوست رو ممکن کنه.